اگه فکر میکنی برای ساخت ویدیوهای سینمایی حرفه‌ای برای یوتیوب، اینستاگرام یا آنلاین شاپ خودتون به یه دوربین حرفه‌ای چند صد میلیونی نیاز دارین، باید امروز بهتون بگم که کاملا تو اشتباه هستین. من امروز بهتون ثابت میکنم که قوی ترین دوربین دنیا همین الان توی جیبتونه. منظورم گوشی های موبایل. سلام علیکم، خیلی مخلصیم، خیلی خوش اومدیم به کانال 53. این ویدیوی آموزش معمولی نیست. این یه نقشه راه جامع و گام به گامه که شما رو از یک فیلمبردار آماتور به یک خالق محتوای حرفه‌ای موبایل تبدیل میکنه. ما تو این ویدیو 5 دسته اصلی و بیش از 20 نکته فوق‌العاده مهم رو پوشش میدیم و اینجوریه که این نکات کاملا پیوسته به همن. یعنی اینجوریه که اگه شما 4 تاشو بلد باشی، یکیشو بلد نباشی، به احتمال بازم فیلم بردار آماتور بمونی. پس اگه میخوای جزئیات تکنیکال و هنری این محتوا رو یاد بگیری، تا آخر این محتوا با من بمون و این نکاتی که بهت میگم رو یه جایی یادداشت بکن که همیشه تو یادت بمونه. من همه چی رو به 5 بخش تقسیم کردم: تجهیزات، برنامه‌ها و تنظیمات فنی، 3 نورپردازی، 4 ترکیب بندی و کادر بندی، 5 تکنیک‌های حرفه‌ای. خب بریم سراغ سرفصل اول، تجهیزات و ابزارهایی که برامون لازمه. اولین سوالی که اکثر بچه‌ها ازمون میپرسن اینه که ما چه گوشی بخریم؟ چه گوشی نیاز داریم که بتونیم باهاش تولید محتوای ویدیویی بکنیم؟ میشه گفت که اگه گوشیتون جزء پرچمدارهای 3 تا 5 سال اخیره، کار شما رو راه میندازه. اگه قصد ارتقا دارین، بدونین که آیفون ها مخصوصاً سری پرو به خاطر لاگ گرفتن تصویر و سامسونگ گلکسی ها به خاطر کنترل های پرو ویدئو فعلا حرف اول رو تو این عرصه میزنن. اما یه نکته مهم اینه که همیشه اینو به یاد داشته باشین که دوربین اصلیتون همون 1x تقریبا بهترین سنسور و بالاترین کیفیت ممکن رو داره. پس بیش از حد روی لنز های دیگه یا زوم های دیجیتال حساب باز نکنید. لوازم جانبی اختیاری و حیاتی. حالا برای اینکه حرفه‌ای بشین به چیزایی نیاز دارین که روی کیفیت نهایی تصویرتون تأثیر میذارن و اینجا هاست که تفاوت ایجاد میشه. مثلا فیلتر اندی متغیر. این فیلتر مثل عینک آفتابی دوربین شماست. تو بخش تنظیمات هم بهتون میگم که چقدر لازمه که بتونید قانون طلایی سرعت شاتر تو روز رو رعایت بکنید و تنها راه انجام این کار بدون تاریک شدن تصویرتون همون فیلتر اندی هستش. لنزهای جانبی. اگه احساس میکنین شما نیاز دارین به لنزهای زوم که کیفیت رو از دست ندین، باید از لنزهای جانبی با کیفیتی تهیه کنین و استفاده کنین که اگه اول راهی من زیاد بهتون پیشنهاد نمی کنم، چون که این لنزها یکم گرونه. ولی اگه دارین تولید محتوای یوتیوب یا حرفه‌ای تری میکنین که تو کار خودتون به فاصله کانونی بیشتری نیاز دارین، حتما این لنزهای جانبی گزینه خیلی خوبی براتون هستن. از گیمبال یا حداقل سه‌پایه استفاده بکنین. ببینین لرزشگیرهای خود گوشی تا حدی میتونن لرزش قدم زدن شما رو بگیرن. اگه میخواین کار حرفه‌ای انجام بدین و تصویرهای حرکتداری رو بگیرین، حتما از گیمبال های گوشی استفاده کنین تا یه شات نرم و بدون لرزشی داشته باشین. و اگه دارین برای آنلاین شاپتون و برندتون عکاسی و تصویربرداری ثابت یا برای ویدیوهای یوتیوب خودتون که کادر ثابتی دارن مثل من میگیرین، حتما از یه سه‌پایه با کیفیت استفاده بکنین. مطمئن باشین سه‌پایه با کیفیت همیشه کارتون رو راه میندازه و شما رو لنگ نمیذاره و همین جاهاست که اصلا خودتون احساس میکنین که از آماتور بودنه دارین فاصله میگیرین. سرفصل دوم، تنظیمات پیشرفته برنامه و نرم افزار. چرا باید از برنامه پیشفرض دوربین استفاده نکنیم؟ چون مجبورمون میکنه که از حالت اتو استفاده کنیم و حالت اتوماتیک تو شرایط نوری متغیر روشنایی تصویر رو کم و زیاد میکنه که باعث میشه ویدیو شما از حالت حرفه‌ای بودن خارج بشه و یه ویدیوی حرفه‌ای نباید
نوسان نوری داشته باشه دیگه. حتما شما هم تجربهشو داشتین که وقتی دارین با گوشی از یه جای فیلم برداری میکنین، وقتی نورتون یکم زیاد و کم میشه یا مثلا نور خورشید میره پشت ابرا، یه همچین اتفاقایی روی نوسان نوری شما اتفاق میفته، روی تصویرتون اتفاق میفته، موبایل خودش تنظیم به حالت اتوماتیک نور رو تغییر میده و این یکم خوب نیست دیگه، از حالت حرفه‌ای بودن ما رو خارج میکنه. یه ویدیوی حرفه‌ای نباید نوسان نوری داشته باشه، نباید فیلیکر داشته باشه و نبایدهای زیادی که پیشنهاد من برای شما که هم رایگانه و هم تمامی پارامترهای دوربین حرفه‌ای رو براتون ارائه میده، برنامه بلک ماجیک کامرا هستش که هم برای iOS و هم برای اندروید موجوده. رزولوشن، بیت ریت و فریم ریت. اگه میخواین کار حرفه‌ای انجام بدین، همیشه روی 4K فیلم برداری کنین. جزئیات بیشتر یعنی انعطاف بیشتر تو ادیت. و اگه گوشیتون این اجازه رو میده، بیت ریت رو روی های یا بالاترین حد بذارین تا فشرده سازی کمتری روی تصویر رخ بده و کیفیت رنگ و دیتیل و جزئیات حفظ بشه. نرخ فریم ریت برای محتوای استاندارد و سینمای 24 فریم بر ثانیه یا برای یوتیوب، اینستاگرام 30 فریم بر ثانیه و یا اگه میخواین تو ادیت تصویرتون رو حالت آهسته و اسلو موشن بکنین، باید از فریم ریت های بالا مثل 60، 120 یا 240 فریم بر ثانیه استفاده بکنین. به طور مثال اگه ویدیوتون رو 60 فریم بر ثانیه بگیرین و تو ادیت بخواین که 2 برابر آهسته ترش بکنین، شما یه ویدیوی 30 فریم نرم اسلو موشنی رو خواهید داشت. ولی اگه با فریم 30 فیلم برداری کنین و بخواین که اونو بیش از حد اسلو موشن و حالت آهسته بکنین، تصویرتون تیکه تیکه میشه و فریم ها کاملا اصلا مشخص میشه، چون اصلا فریم کافی برای کشش وجود نداشته. قانون طلایی سرعت شاتر. مهمترین نکته فنی برای شبیه شدن به فیلم های سینمایی، باید طاری حرکت طبیعی داشته باشیم، همون نچرال موشن بلور. این طاری توسط سرعت شاتر اعمال میشه، چه تو دوربین و چه تو گوشی ها. سرعت شاتر باید 2 برابر نرخ فریم ریتی باشه که داریم میگیریم. مثلا اگه داریم 30 فریم تصویر برداری میکنیم، سرعت شاترمون باید 1/60 باشه. اگه 24 فریم میگیرید، شاتر باید 1/48 یا نزدیکترینش همون 1/50 باشه. ایزو رو برای کنترل روشنایی فقط به عنوان، اینجوری میتونم بگم که آخرین راه حل استفاده بکنید، چون که ایزوی بالا نویز بالاست. تا جای ممکن ایزو رو زیر 1000 نگه داریم، مخصوصا تو گوشی های موبایل. اگه به نور بیشتری نیاز دارین، اول نور فیزیکی تهیه بکنیم، بعد ایزو رو بالا ببریم. عدد وایت بالانس رو قفل کنیم. تو هر محیطی که هستین، دوربین رو برگردونین به چیزی که تقریبا سفیده و رو حالت اتو بذارین. رو حالت اتو که گذاشتین، عددش که اونجا ثبت شد قفل کنین تا زردی و آبی بودن تصویر تغییر پیدا نکنه، یا اگه حالت اتوماتیک به درستی نتونست تشخیص بده، با چشم خودتون تنظیم بکنین. مثلا اگه دارین تو فضای باز فیلم برداری میکنین، تو روز روشن نور خورشید 5800 کلوینه، اون عدد رو بذارین رو 5800، میبینین که یک نور نچرال و طبیعی خواهین داشت. و همین قفل بودن وایت بالانس باعث میشه که حین فیلم برداری از تغییر ناگهانی رنگ ها جلوگیری بکنین. سرفصل سوم، نورپردازی حرفه‌ای. اگه ویدیوتون خوب به نظر نمیرسه، اکثر موقع مشکل از دوربین و تنظیمات شما نیست، بلکه مشکل از نورپردازیتون هستش. پس قبل اینکه به فکر این باشین که هی تجهیزات تهیه بکنین، فلانو بگیرین اونو بگیرین، به این فکر بکنین که آیا نور شما مناسبه یا نه. و به خاطر همینه که حرفه‌ای‌ها قبل زدن دکمه رکورد همه چی رو در مورد نور اوکی میکنن، تنظیم میکنن.
بعد میرن سراغ تنظیمات دوربین. افراد حرفه‌ای این 3 تا ویژگی نور رو به خوبی میشناسن. جهت نور. یکی از مواردی که باید در مورد نور بهش دقت بکنیم جهت نور هستش. اکثر بچه‌ها وقتی میخوان عکسی رو بگیرن این 2 تا اشتباه رو معمولاً انجام میدن، یا میان نور رو از بغل دوربین، مثلا از اینجا داریم فیلم میگیریم، مثلا اینطوری نور رو میان از اینجا یا اینجا، یا حتی با نور خود دوربین فیلم برداری میکنه به سوژه، که باعث میشه سوژه وقتی تو این حالت داریم نور پردازی میکنیم سوژه خیلی صاف و تخت ایجاد میشه، و یا از بالای سوژه نور پردازی میکنن که باعث میشه سایه های تندی زیر چشم ها ایجاد بشه. اگه داریم ویدیوی مصاحبه یا پورتری رو میگیرین، نور 45 درجه بهترین زاویه برای نور پردازی هستش، چون سایه ایجاد میشه و به سوژه تو تصویرتون بعد میده. حتما بهتون پیشنهاد میکنم که تو کانال هستش، لینکش هم میذارم، در مورد آموزش نورپردازی اون ویدیو رو کامل ببینید. کیفیت نور. شما باید اینو یاد بگیرین که نورهای سخت، همون هارد لایت مثل نور خورشید، سایه ایجاد میکنه و خیلی نور تیزی رو به سوژه شما میزنه، و نور نرم مثل نور یک پنجره بزرگ سایه ها رو نرم میکنه و یه تصویر ملایمی به شما میده. اگه میخواین نور خورشید رو به نور نرم تبدیل کنین، بهتر از پارچه سفید یا دیفیوزر جلوی منبع نور استفاده کنین تا سوژه‌تون نور ملایمی داشته باشه. اکثر بچه‌ها برای آنلاین شاپشون تو اتاق‌های خودشون با نور پنجره عکس و فیلم میگیرن، پس بهتر جلوی پنجره یه پارچه یا پرده سفیدی بزنین که نور خورشید رو براتون نرم کنه تا بهترین استفاده رو بتونین ازش بگیرین. شدت نور. در مورد شدت نور یه نکته‌ای بهتون بگم، این که معمولاً هر چقدر نورتون زیاد باشه بهتر میتونین کنترلش کنین، و اگه دارین از نور مصنوعی استفاده میکنین اینو به یاد داشته باشین که به اندازه کافی نور دارین، بعد عدد ایزو رو تغییر بدین. نکات کاربردی نور تو محیط‌های مختلف. اگه در محیط داخلی هستین، مثلا تو اتاق، بهترین و ارزونترین منبع نور پنجره بزرگ هستش. نزدیک پنجره فیلم بگیرید و گفتم بهتون از یه پارچه و پرده سفید جلوی پنجره استفاده کنین که منبع نور رو براتون نرم کنه، و اگه بازم دیدین سایه دارین از رفلکتور در جهت برعکس منبع نور استفاده کنین تا قسمت سایه دار سوژه هم نور دریافت کنه. در فضای باز به جای فیلم برداری زیر نور خورشید که سایه های تندی رو زیر چشم ها یا روی سوژه ایجاد میکنه، در سایه فیلم برداری کنین. سایه ساختمونی باشه، درختی باشه یا هر چیزی، یا صبر کنین تا زمان طلوع و غروب خورشید عکس و فیلم بگیرین که نور مایل به سوژه بزنه، همون گلدن تایم میشه دیگه، و یه نور طبیعی جذاب و سینمایی داشته باشین. مورد سوم این که بهتون پیشنهاد میکنم همه جا رو روشن نکنین، اصلا لازم نیست همه جا رو روشن بکنین. اجازه بدین قسمتی از تصویرتون سایه ایجاد بشه، کنتراست تو تصویرتون داشته باشین تا تصویر حس عمق و حس سه‌بعدی بودن رو تو خودش داشته باشه. مثلا الان تصویر من یه منبع نوری اینجا دارم و که به بک‌گراندم این نور برخورد نمیکنه، و یه نور دیگه اینجا دارم، نور RGB که فقط به بک‌گراندم میزنه. همین نورها و همین سایه ایجاد کردن ها باعث میشه که تو تصویرتون عمق داشته باشین، حس سه‌بعدی به تصویرتون بده. الان یکم تصور کنین این که من اینجا روشن، بک‌گراند روشن، همه جا روشن، دیگه تصویر یه تصویر تخت میشه. میرسیم به سرفصل 4، ترکیب بندی و کادر بندی سینمایی. دیدگاه کارگردانی داشته باشین. یه ویدیوی زیبا چقدر هنرمندانه میتونه کادر بندی شده باشه. این هنر ترکیب بندی هستش. شما باید شروع بکنید به فکر کردن مثل یک کارگردان. اینکه یک شات های طولانی و بی سر و تهی نگیرین، بی هدفی نداشته باشین،
بلکه مجموعی از شات‌های کوتاه و هدفمندی رو داشته باشین که با زوایای منحصر به فردی گرفته شده باشه تا بتونین اونا رو به هم وصل بکنین تا یه داستانی رو بتونین روایت بکنین. 2. ایجاد عمق و لایه بندی. بزرگترین راز ترکیب بندی حرفه‌ای عمق تصویر هستش. ویدیو شما نباید دو بعدی و تخت و هم سطح باشه. اشتباه آماتورا همیشه اینه که سوژهشون رو به بک‌گراندشون میچسبونن، به دیوار پشت سرشون میچسبونن. این کار باعث میشه که بین سوژه و لایه بک‌گراند فاصله ایجاد نشه و این دو لایه به هم بچسبن و یک لایه و یک تصویر تختی به نظر بیاد. راهکار حرفه‌ای اینه که همیشه لایه ایجاد بکنین. تو محتوای قبلی در مورد میدل گراند، فورگراند، بک‌گراند حرف زدیم. حتما بهتون پیشنهاد میکنم که اون محتوا رو ببینین. لایه ایجاد بکنین تو تصویرتون. سوژه‌تون رو از بک‌گراندتون فاصله بدین. الان تصور کنین من چسبیده باشم به این دیوار ببخشید، به این دیوار. شما دیگه بین من و دیوار هیچ فاصله ای رو نمیبینین و به خاطر همین اصلا چشمتون، ذهنتون میپره به قسمتی از دیوار. الان لایه بک‌گراند من رو به صورت بلور شده و تار میبینین، به خاطر همین بیشتر توجه روی سوژه است. استفاده از قانون 1/3. بیاین تنظیمات گرید یا همون شبکه دوربین رو فعال بکنین. برید داخل تنظیمات موبایلتون، تو تنظیمات دوربین گزینه گرید رو فعال بکنید تا این دوتا خطوط افقی و دوتا خط عمودی رو تو تصویرتون داشته باشین. سوژه های مهم رو در طول این خطوط یا روی تقاطع‌ها قرار بدین. این کار باعث میشه که چشم مخاطب زودتر اون سوژه رو پیدا بکنه و کادر شما متوازن‌تر به نظر برسه. این کار شما یک تصویرتون رو حرفه‌ای‌تر میکنه که خیلی از آماتور بودن فاصله میگیرید. یا از ترکیب بندی و کادر بندی های متفاوتی استفاده بکنید. تصویرتون رو همیشه تخت و همسط قرار ندین. تو محتوای به نظرم 6 تکنیک، لینکشو اینجا میذارم، 6 تکنیک کادر بندی و ترکیب بندی هستش. این محتوا رو به دقت گوش بکنین. خیلی از مطالب تو یک محتوا جمع نمیشه که من همشو تو یک محتوا براتون بگم. حتما این محتوا رو ببینین و این نکات رو یادداشت بکنین یا تا یه ترکیب بندی حرفه‌ای تو تصویرتون داشته باشین. میرسیم به سرفصل 5، همون سرفصل آخرمون. تکنیک های نهایی و حرفه‌ای داشته باشیم. به طور مثال اگه از سری پروی آیفون ها استفاده میکنین میتونین تصویربرداری لاگ و پرورس داشته باشین. یک تصویر لاگ فیلم برداری بکنین. اپل لاگ حتما پروفایل رنگی تخت و کم رنگ هستش که سنسور رو مجبور میکنه داده های بیشتری رو از اون محیط دریافت بکنه و در نتیجه شما میتونین تو مرحله ادیت دست و بالتون بازتر باشه و یک ادیت خفنی رو به تصویرتون ارائه بدین. اگه میخواین کار حرفه‌ای، مخصوصا برای بچه‌هایی که دارن یوتیوب کار میکنن و مخصوصا برای کسایی که تو طبیعت دارن فیلم برداری میکنن برای یوتیوبشون، بهتون پیشنهاد میکنم که درسته یکم حافظه زیادی میخواد ولی یکم فضا باز بکنین. وقتی میرین یه همچین لوکیشنی که قراره چندین ساعت فیلم برداری بکنین، حتما از اپل لاگ و سری و پرورس گوشی های آیفون استفاده بکنین تا یه تصویر خاکستری مانندی داشته باشین. بعد بیاین تو مرحله ادیت اونا رو همین لات های رایگان هستش که میتونین اونا رو روی تصویرتون بندازین یا یک ادیت خفنی رو روی تصویرتون اعمال بکنین. و اگه آیفون ندارین تو اندروید هم تو پروفایل های فلت استفاده بکنین. مگسی چی میگه؟ استفاده بکنین تا فضای بیشتری رو برای دستکاری رنگ داشته باشین.
همونطور که تو گوشی های آیفون گفتم یک تصویر خاکستری مانند خواهید داشت، فایل های به شدت حجمی خواهید داشت، ولی در عوض تو مرحله ادیت میاین خودتون یا لات میندازین روی تصویر یا میاین خودتون ادیت میکنین، اصلاح رنگ انجام میدین و کیف میکنین از تصویری که براتون ایجاد میشه. میرسیم به جمع‌بندی. همونطور که دیدین برای ساخت محتوای حرفه‌ای و سینمایی نیاز به خرید تجهیزات گران قیمتی نیست که هی میرین تجهیزات گران قیمتی میگیرین، هی میرین تجهیزات میگیرین، فلانو میگیرین، اونو میگیرین که اصلا هیچ موقع به دردتون نمیخوره. فقط لازمه که یکم دانش فنی و دید هنری خودتون رو ارتقا بدین، آپدیت بکنین. مثل امروز که امروز یاد گرفتید این 5 بخش تمامی اون چیزیه که برای شما نیازه تا محتوای خودتون رو ارتقا بدین و به سطح بعدی و بالاتری ببرین. من بهتون پیشنهاد میکنم که حتما کانالم رو دنبال بکنین. خیلی از موارد تو یک محتوا جمع نمیشه. قبلا هم بهتون گفتم حتما از اون یکی محتواها استفاده بکنین. از پلیلیست شما میتونین کادربندی و ترکیب بندی های سینمایی یا تکنیک های حرفه‌ای رو یاد بگیرین و اون ویدیوهایی که مربوط به اون موضوعات هستش رو یاد بگیرین. در کل خیلی از چیزا من به بچه‌ها همیشه میگم خیلی از چیزا ربطی به تجهیزات ندارن. شما اگه بهترین تجهیزات هم امروز زبونم میگیره، اگه شما بهترین تجهیزات هم داشته باشین، بلد نباشین که از اون تجهیزات به نحو احسن استفاده بکنین، هیچ، صفر. ولی اگه شما یه دونه گوشی داشته باشین، بهترین تصویرها رو میتونین ازش بگیرین، به شرط اینکه دانش فنی خودتون و دید هنری خودتون رو ارتقا بدین. خیلی خوشحال شدم که تا آخر این محتوا هم با من همراه بودین. اگه این ویدیو رو دوست داشتین یه لایک برام بزنین که انرژی منم بیشتر بشه و محتواهای بیشتری رو براتون ارائه بدم و حتما کانالم رو دنبال کنین که اونجا کلی مطالب هست، نزدیک به 100 خورده تا ویدیو هست که میتونین از اونجا استفاده بکنین، محتواهای خیلی بیشتری رو داشته باشین تا سطح خودتون رو ارتقا بدین و حتما اون زنگوله رو فعال بکنین تا هر موقع که من ویدیویی رو آپلود کردم شما جزو اولین نفرات باشین که این ویدیو رو میبینین. خیلی مراقب خودتون باشین. تو ویدیوی بعدی میبینمتون. خیلی مخلصیم.